پدر اروپا کیه؟ عنوان پدر اروپا برازنده کیه؟ ما درباره پدر آمریکا و پدران بنیانگذار آمریکا صحبت میکنیم، ولی اروپا چی؟ اینا هیچ کدوم میتونن پدر اروپا باشن؟ جوابش فکر میکنم غافلگیرتون بکنه، به خاطر اینکه پدر اروپا نه از روم میاد نه از یونان میاد. پدر اروپا بربر اصطلاحاً، شاه فرانکاست، شارلمان، اونی که بهش میگن پدر اروپا. خیلی عجیبه ولی حالا توضیح میدم چرا. فرانکا اسمشون برای ما آشناست، به خاطر اوناست که ما میگیم فرانسه، به خاطر اوناست حتی که میگیم فرنگ هم از اسم اینا گرفتیم، فرنگ و فرنگی، که نه فقط در فارسی، از تایلند تا ترکیه خیلیا به خارجی میگن فرنگی، اونم از فرانکا میاد. شارلمان شاه فرانکا بود، ولی اهمیتش فقط به شاه فرانکا بودنش نیست. ایشون رو بهش میگن پدر اروپا و خیلی حرف این که اروپای مسیحی که خودشو وارث روم باستان میدونه، پدرش از یه خاندانی باشه که اجدادشون بربر بودن و بت پرست بودن و از اون قبایل ژرمنی بودن که مزاحم رومی ها بودن. چطوری چهره ای از بربرها که رومی ها واقعا حسابشون هم نمی کردن، میراث امپراتوری روم رو 3 قرن بعد از این که سقوط کرده بود جمع و جور کرد و کاری کرد که بعداً بهش گفتن پدر اروپا، اولین امپراتور مقدس روم. آدمی که نه امپراتوریش حالا میبینیم وسیع ترین بوده، نه سلطنتش طولانی ترین بوده، ولی اثرش انگار عظیم بوده و ماندگار. اگر ما فرهنگ غربی رو مسیحی میدونیم و خیلی جاها لاتین میدونیم، دلیلش ایشونه. ناپلئون میگفت من شارلمان دومم، تاج شارلمان رو میگن گذاشت سرش. هیتلر هم شارلمان رو بنیانگذار رایش اول میدونست، فرست رایش، گفت رایش اول اینا هن. رایش دوم امپراتوری آلمان، رایش سوم ماییم. عمدن یه خونه نزدیک کاخ شارلمان برای خودش ساخت، اسم نیروهاشو توی فرانسه گذاشت شارلمانی، در حالی که میدونست شارلمان با ساکسون‌های پگانیستی که هیتلر خودشو به اونا منسوب میکرد جنگیده بود، ولی بازم باهاش اونطوری بود. هم تحسین فاتحان و جنگاوران رو داشت به مناسبت حمله‌هاش به ساکسون‌ها و لومباردها و مسلمونای اسپانیا و قبایل شرق اروپا و همه اینا. هم برای مؤمنین مسیحی محافظ ایمان بود که پگانیستا رو شکست داده بود و ادبیات و الهیات مسیحی رو توسعه داده بود و تاجش رو از رو دست پاپ گرفته بود و هم شاعرها و هنرمندا ستایشش میکردن، حماسه ها براش میگفتن، داستان های افسانه‌ای ازش بگن و اینا، از جنگاوری هاش و از کارهای فرهنگیش. قشنگ شخصیتی شد افسانه‌ای و این مدال های افتخار چسبید روی سینش. چطوری یک جنگاور بربر سزار شد، آگوستوس شد؟ چطوری یکی که نه آلمانی بود نه فرانسوی بود، نه تنها پدر هر دو ملت شد، بلکه از اون فراتر پدر کل اروپا شد؟ داستان شارلمان رو بریم ببینیم. این داستان ما در واقع دوره انتقال، ترانزیشن بین دوران باستان متأخر و سده‌های میانه است. امپراتوری روم، دوران باستان میگیم وقتی تموم شد که امپراتوری روم افتاد. امپراتوری روم قوی بود، نظامی بود، گسترده بود، مرکزش در روم. از قرن 1 بود، بعد کم کم از قرن 4 سمت شرقیش مهمتر شد، آبادتر شد، پایتختش هم رفت اونور سمت استانبول امروز و بعد اصلا 2 تیکه شد یه قرنی و بعدم دیگه روم غربی افتاد. یعنی دیگه از 476 به بعد اونی که شاه میشد این طرف امپراتور نبود، به خودش امپراتور نمیگفت دیگه، پایتختش هم روم نبود، بعد یه مدت دیگه پایتختش حتی میلان هم نبود و رومی که مثلا روزگاری مرکز چنان قدرتی بود کم کم افتاد شد یه شهر درجه 2 تقریبا. 300 سالی وضع این بود. اروپای غربی در جنگ و آشوب و درگیری و بی‌نظمی، میراث امپراتوری منتقل شده به شرق و در جبهه غرب خلاصه خبری نبود. نه روم شهر مهمی بود، نه پاپ خیلی جایگاه خاصی داشت. کلیسای کاتولیک البته یه بخشی از مسئولیت‌های حکومتی، مدیریتی، آموزشی اینای مثلا امپراتوری رو به ارث برده بود، در اون نهاد مونده بود، ولی واقعا بیشتر اسقفای محلی بودن که هر جای کارایی دستشون بود. اینا خیلی کاری با پاپی که در واتیکان بود نداشتن، خیلی هم کاری به شاههای نداشتن، از خودشون یه کاری محلی کار میکردن. اسقف بودن هم مثلا بیزنس خانوادگیشون بیشتر بود، نسل به نسل هم منتقل میشد بهشون.
پاپ هم اونجا در روم نشسته بود دور از مرکز قدرت، دلخوش بود به اینکه مثلا بیزانس از راه دور یه حمایتی بکنه و یه کمکی بکنه و اینها. یه رابطه پیچیده‌ای داشتن اونا با هم دیگه. واقعا سختش هم بود، یعنی برای پاپی که خودشو وارث پتروس مقدس و مسیح و اینا میدید، الان مثلا باید میاد به کلیسای قسطنطنیه‌ای که واقعا قبولش هم نداشت جواب میداد. ولی خلاصه وضع این بود. بعد وضع بدتر هم شد. یکی از این قبایل ژرمن به نام لومباردها شروع کردن از قرن 6 قدرت گرفتن، پاپا رو اذیت کردن. دیگه پاپ واقعا میخواست این تیکه زمیناش هم نگه داره. بیشتر از قبل نیازمند کمک بیزانس هم بود. بیزانس هم گاهی میامد کمکش، ولی واقعا اولویتش روم و مثلا شمال ایتالیا و اینا نبود. شهر اول قسطنطنیه بود، اولویت اول اونجا بود. روم با شکوه باستانی که اصلا همه داستان اونجا شروع شده بود رفته بود زیر سایه. و خلاصه بیزانس هم اونطوری نمیتونست بیاد از پاپ و پادشاهی پاپا حمایتی بکنه. گفتیم لومباردها از قبایل ژرمن بودن. داستان ما درباره یکی دیگه از قبایل ژرمن به نام فرانک‌ها. قبایل ژرمن که میگیم اینا یه قبیله هایین، زبانهاشون ژرمنی که فرهنگاشون هم یه جورایی به هم نزدیکه. اصالتا از اروپای شمالی و مرکزی و اینا کم کم آمدن پایین توی روم، یا با جنگ و یا با دعوت و یا به عنوان مزدور و یا با مهاجرت و کم کم هم بعد هرچی روم ضعیفتر شد اینا هم قدرت‌های محلی که داشتن قوی‌تر شدن. از جمله گفتم لومباردها، این منطقه لومباردی ثروتمند صنعتی شمال ایتالیا الان به اونا برمیگرده. یا گات‌ها یا آلمانی‌ها که ما الان آلمان میگیم آلمان، اینا هم یکی از قبایل ژرمن بودن. اینایی که جولیوس سزار میگفتش که اصلا بربرن، اینا شرق راین هر کی هست، شرق راین شمال دانوب، اینا تمدن ندارن، اینا بربرن، اینا وحشیان، اینا لختن، اینا شهر ندارن. که یکی دوتا قبیله هم نیست، صحبت تعداد زیادی قبیله است با زبان و فرهنگ و نهادها و آدابی متمایز از روم. یعنی رومیا بهشون نگاه از بالا به پایین داشتن. بعد همینا رو بعضیاشون رومیا شروع کردن استخدام کردن، به خاطر اینکه اینا حمله میکردن به مرزهای روم و اینا رو اجیر کردن که به جای اینکه به مرزهای روم حمله کنن، در برابر حمله دیگران ازش دفاع کنن، بشن فودراتی یا متحدان نظامی رومی ها مثلا. که اتفاق آشنایی دیگه، اگه یه خورده ذهنمون با این تاریخ‌های مختلفی که داریم می‌بینیم چیز باشه، عادت کرده باشه، این اتفاقی خود آشناست که یک تمدن شهرنشین شده‌ای با اصطلاحاً بربرهایی که دم مرزش هستن یه همچین معامله‌ای بکنه. اینا مدت بهش حمله میکنن قبیله ها، بعد شهریان میرن باشون یه دیلی میکنن، معامله میکنن که ما به شما مثلا این امتیازها و اینا رو میدیم، شما به جای اینکه هی به ما حمله کنید اونجا مرزبان باشید، مواظب باشید دیگران به ما حمله نکنن. در آسیای میانه بعضی از این قبایل با حکومت‌هایی در ایران و در چین رابطه‌شون اینطوری بود. یا این طرف ایران قسطانیان و اینا رو که تعریف می‌کردیم، قسطانیان و لخمیان بین شاهنشاهی ایران و امپراتوری روم بودن، رابطه اینا همینطوری بود. بعضی وقتا میگن پراکسی، اینا حالا من نمیدونم چه حرف دقیقیه، ولی رابطه همچین رابطه بود. یه قبیله‌ای که مزاحمت ایجاد می‌کرده ولی بعدن همون پادشاهی مرکزی اینا رو در استخدام خودش میگیره یا باهاش رابطه‌اش رو قوی میکنه که محافظش بشن. رابطه رومی ها هم با فرانک ها و بعضی دیگه از این قبایل اینطوری بوده که اینا دیگه ایجای بعد مرزبان نبودن، آمدن توی سیستم و اومدن تو و بعدن هم که گفتم روم افتاد و اینا بیش قوی تر شدن و لومباردها شاخ شدن و شروع کردن واسه از جمله پاپ ها گرفتاری درست کردن. بعد پاپ ها حواسشون بود که اون طرف آلپ یکی دیگه از قبایل ژرمن هست که داره قوی میشه، خیلی بزرگ نیست و اینا، ولی داره بین مدعی های محلی و اینا خودش رو تثبیت میکنه، یه اعتباری به دست میاره. کی؟ فرانک‌ها دارن رشد میکنن، همسایه‌هاشون رو شکست میدن. از اینور کوههای پیرنی، کوههای پیرنه فکر کنم ما بهش میگیم به فارسی، مرز فرانسه و اسپانیا، از این ور تا دانوب رو دارن میکنن سرزمین خودشون و کم کم مسیحی هم میشن خودشون، یعنی طبقه نخبگانشون مسیحی هم شدن، قدرتمند هم شدن. بعد ولی افتادن توی خطی که شاه دارن و مثلا یه نفر دومی دارن که این نفر دومی داره قوی تر میشه. شاه ها دیگه انگار خیلی شاهی نمی کنن، یعنی کار خاصی نمی کنن.
اینطوری که توی تاریخشون میخونیم که البته تاریخش تاریخی که من نمیتونم 100% بهش اعتماد کنم، چون که تاریخ همون دبیران دیوان اینا نوشتن اصطلاحا، این جانشینانشون نوشتن یعنی، ولی اینطوری نوشتن که آره این شاههای شاهی نمی‌کردن، کار دیگه‌ای هم نمی‌کردن، بیشتر بشینن و یه شونه‌ای به زلفی بزنن و موی بلند کنن و سیبیلی تاب بدن و استراحتی بودن. خیلی از قدیم هم میگفتن اینا شهرتشون فرانکا پادشاهاشون اینا به موی بلند و سیبیل و شلوار فاق کوتاه و این چیزاست، ولی الان دیگه واقعا شاهاشون بجز سیبیل میبیل دیگه کار دیگه ای نداشتن، فقط مثل این که ویترین بودن، دستشون هم خالی بود، پولی نداشتن به جنگاوران بدن، زمین میدادن، شروع کردن زمین دادن به همین وزراشون، در واقع نفر دوم حکومتاشون زمین میدادن و خب زمینا هم تموم شد. حالا بعداً میبینیم زمینا هم تموم شد، بعد به سرباز پول ندی، زمین دیگه نداشته باشی، چیزی نداشته باشی، بدی جنگ نمیره که، جنگ هم نره غارت و غنیمتی نیست. الان توی تاریخ فرانسه وقتی میخونیم، یه دفعه دیدیم توی ویدیوی فرانسه به اینا میگن do nothing kings، پادشاهان هیچ کار نکن، پادشاهان نکاره، نکرده کار نمیکردن. پس کی کار میکرد؟ یه کسایی کار میکردن که میگم وزیرشون بودن تقریبا، به اینا میگفتن mayor of the palace یا major of the palace. تو فارسی میگن کاخبان خیلی معنی خاصی برای من نداره، یعنی مثلا وزیر دربار، نمیفهمم یعنی چی، ولی وقتی توضیحات کار اینا رو میخونم انگار یه چیزی مثل امیر نظام و امیر کبیر و اینا سمته، یعنی هم صدر اعظمه، یعنی داره دیوان رو اداره میکنه در اون حدی که دیوان دارن اینا اون موقع، هم فرمانده قشونه، یه همچین سطحی، این که فرمانده سپاهه این سمت مهمتریه انگار. و از این مهمتر و جالبتر این که این سمت هم موروثی شده بود و وقتی موروثی میشه خیلی قدرت زیادی میاره. میشه فکر کن یه وزیری که شاه نمیتونه ورش داره، سربازم داره و الان وضعش هم کم کم از شاه بهتره، به خاطر اینکه شاه پول نداشته به این بده، یه زمانی به بعد شروع کرده به این زمین دادن و اینقدر زمین داده زمین خب تموم میشه دیگه، شاه زمین کم آورده، نمیتونسته زمینم بیشتر به این بده. بعد از چند نسل اینطوریه که این از شاه بیشتر زمین داره. گوشمون اگه تیز باشه به تاریخ اروپای یه خود سده‌های بعدتر، سده‌های میانه که تو ویدیو قبلی ها تعریفاشو کردیم میخورده‌ای، میفهمیم داریم از یه چیزی صحبت میکنیم که خیلی شبیه به فئودالیسم، در واقع به اولین نشانه های فئودالیسم داریم درباره همچین چیزی میگیم. هنوز فئودالیسم به اون معنی نیست ولی شبیه دیگه، یه سری مالکین زمینی، قدرت زیادی. فئودالیسم البته میگم خودش بعد سال 1000 میشه ساختار اقتصادی، سیاسی، اجتماعی اروپا، ولی این هم یه چیزایی شبیه اون داره. این وسط که این نفر دوما میگم یه قدرتی دارن و فرانکا کلا پادشاهیشون قلمروشون رو گسترده کردن و اینا، یه کسایی داره حواسشون به اینا جمع میشه، توجهشون داره به اینا جلب میشه و خوششون هم داره میاد، از جمله یک اسقف مهمی، در واقع مهمترین اسقف، بیشاپ روم، اسقف روم که بهش بگیم پاپ که گفتیم زیر فشار لومبارد هاست و اینا و دنبال حمایت بیزانس میره و بیزانس کمکش نمیکرده و اینا، در این قدرت جدیدی که اون طرف آلپ سربلند کرده انگار یه نور امیدی میبینه. یه پیغام میفرستن واسه فرانکا که ما با شماییم و بیاین از ما دفاع کنین و اینا، و وقتی میگه ما با شماییم یعنی خدا با شماست دیگه. نشونه هم اگر میخوای من برات 2 تا نشونه هم میفرستم، برمیداره کلید بهشت رو براش میفرسته، کلیدی که مال پتروس مقدس بود، سن پیتر رو پرچم واتیکانه، کلیدی که خدا داده به پتروس، و بعد کنارش هم یک حلقه از زنجیری که پتروس رو باهاش چند قرن پیش به بند کشیده بودن، سن پیتر رو به بند کشیده بودن. اینا رو که میفرسته دیگه یعنی ما خیلی خاطر شما رو میخوایم، بیا یک معامله‌ای داشته باشیم. که این وسط قرن 8، یعنی از زمان پتروس مقدس تا حالا 90 تا پاپ تقریبا آمدن و رفتن. الان پاپ به عنوان اسقف روم، به عنوان شیخ همه اسقف ها و اینا هست، ولی هنوز اینطوری نیست که اون پاپ سده های میانه شده باشه همه به فرمانش باشن. نه همچین جایگاهی داره واقعا، نه ابزارشو داره که چنین قدرتی بخواد اعمال بکنه. ولی این حرکتی که اینجا میکنه حرکت مهمی از نظر تاریخی و یه مقدارم عجیبه، این دست دوستی که پاپ به سمت فرانکا دراز میکنه.
بعدش هم تازه میگم اینا مسیحی شدن، اینا خودشون اسقف داشتن در پاریس و تولوز و اینجاها، جاهایی که فرانکا بودن اینا بودن، ولی اسقفا و اشراف اینا خیلی عاشق چشم ابروی پاپ نیستن، اینا محلی دارن کار میکنن. بعد تازه حواسمون باشه بیزانس هم اونور هست که داره از قسطنطنیه، از استانبول حکومت میکنه، از جمله بر روم هم داره حکومت میکنه. یعنی مردم رومی که عمری بر همه دنیای دور خودشون حکم رانده بودن، الان رعیت امپراتور جاستینیان هستن که در استانبول نشسته. در روم مردم یونانی دارن حرف میزنن، کلیساهای یونانی برپا میشه دیگه. روم مرکز استان هم حتی نیست. مراسم کلیسای واتیکان رو پاپ میخواد شروع کنه، باید با سلام و درود به امپراتور بیزانس شروع کنه، نامه‌هاشو به تاریخ اونا تقویم بزنه. حالا وسط این داستان پاپ داره میاد از یکی کمک میخواد، برای یکی کلید بهشت میفرسته و یادگار پتروس میفرسته و اینا، که بربر اونور کوه، اصلا سابقه مسیحی شدنش خیلی قدیمی نیست. و پاپ میگه ما کلیددار بهشتیم، ما دست به دست از خود عیسی گرفتیم جایگاهمونه، حالا بیایم سلام و درود یکی دیگر رو بگیم. خیلی فشاریه واقعا پاپ اون دوره. و واقعا چیزی هم که بدترش میکنه اینه که بیزانس هم خیلی دغدغه اول و دومش حتی روم نیست، نمیتونه به داد پاپ برسه، به خاطر اینکه بیزانس خودش گرفتاره. واقعا گرفتاره کیه؟ گرفتار سپاه اسلام. اون لشکر امپراتوری اموی، این همون دوره‌ای که میگیم امویان توش طوری سریع بزرگ شدن که هیچ قدرتی تا اون موقع انقدر سریع انقدر بزرگ نشده بود. یک قرن از پیغمبر اسلام نگذشته امویان انقدر به بیزانس فشار آوردن، در واقع مسلمون ها 2 سال قسطنطنیه رو محاصره کردن، نفس بیزانس رو گرفتن. سقوط نکرد پایتخت روم شرقی، ولی انقدر ازش گرفتن سرزمین ها رو. از شرق اونطور گرفتن، از جنوب، یعنی از جنوب ایتالیا فشار آوردن که بیان تو یه طور دیگه بگیرن. از اونور از اندلس و اسپانیا یه جور دیگه دارن وارد اروپا میشن. اینه که بیزانس واقعا خیلی دردسر زیاد داره، خیلی گرفتاری این طرف و اون طرف زیاد داره. بیش از این که بخواد مثلا به داد پاپ در روم برسه، حواسش به سیسیلی و جنوب ایتالیا و ایناست که امویان رو عقب بزنه، قسطنطنیه پایتختش رو نگه داره. اینه که شمال ایتالیا واقعا میدان تاخت و تاز لومباردها میشه و واقعا هم پاپ چاره ای نداره تقریبا جز این که بگرده دنبال یک متحد محافظ قابل اعتمادی. و اینجا مسیرش میفته به فرانکا که میگم کلید میفرسته براشون. چرا میفرسته؟ چون میدونه اونا هم یه چیزی لازم دارن که پاپ داره، یه چیزی که با همون کلید و حلقه زنجیرم داره در واقع گراشو بهشون میده. فرانکا اون موقع دنبال منبع مشروعیت میگردن، اصلا معامله اینا برای همین به هم جوش میخوره. فرانکا هم که میگم دنبال منبع مشروعیت میگردن، در واقع این نفر دوما، این میر آف د پلس، این نه خود شاهه، اینایی که دارن کارای مملکت رو، سرزمین ها رو، قلمرو رو میچرخونن، اینا میخوان شاه بشن ولی نمیتونن. دلیل یکی شاه هست دیگه، اینا چطوری کودتا بکنن مثلا شاه بشن؟ که دوباره هم تلاش کردن نشده. و پاپ هم اینو متوجه میشه که اینا یک مشروعیتی لازم دارن. ما اگه معاملمون جوش بخوره، هم پاپ محافظین قدرتمندی پیدا میکنه و هم از اون طرف کارولنجه ها، نمیدونم خاندان شارلمان، خانواده این نفر دوم ها، اینا میتونن اون مشروعیتی رو که لازم دارن به دست بیارن. مشروعیت معنیش همینه دیگه، یه توجیهی، یه دلیلی برای اینه که من میتونم حکومت کنم. مشروعیت، لجیتیمسی، معنی سیاسیش معمولا اینه، من میتونم یه دلیلی بیارم، به این دلیله که من حکومت میکنم و بقیه هم بپذیرن اینو. مثلا بگم منو انتخاب کرد، مردم به من رأی دادن، اشراف به من رأی دادن، یا من جنگ ها رو بردم، این هم میتونه مشروعیت من باشه. یا من اومدم یه کاری کردم مردم بهتر دارن زندگی میکنن، باز این میتونه مشروعیت من باشه. یا نه، من هیچ هنری ندارم، من پسر بابامم که بابام مثلا یه دلیل خوبی داشت که شاه شده بود، پدر بزرگم یه دلیل خوبی داشت شاه شد، مثلا من به اون آویزون میشم، از اونجا مشروعیت میگیرم. یا خودش باید داشته باشه، یا باید یه طوری در خاندانش، از یه جایی باید طرف مشروعیت رو بیاره. و خاندانش، آقای شارلمان، خاندان این نفرات دوم قدرتمند، میر آف د پلس ها،
اینا دنبال منبع مشروعیت میگردن. چند نسلی هست که دنبال مشروعیت میگردن و این رو کی پیدا میکنن؟ وقتی که تایید الهی میاد تق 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 در خونشون رو میزنه. یه آقای به نام پپن که پدر شارلمان، در واقع الان یه نسل قبل از شارلمان هستیم، اینو میفرستن فرانکا پیش پاپ که اونجا مواظب پاپ باشه. وقتی که پاپ میگه کیو بفرستیم ما از ما حمایت کنین و از ما محافظت کنین، اینو میفرستن به محافظت از پاپ. میر آف د پلس رو، نفر دوم رو، کاخبان رو. اینم میره اونجا و پیش پاپ هست و کانالو میزنه و بعد از یه مدتی هم یک سوالی مطرح میکنه. مسئلتون به پاپ میگه که این داستان حکمش چیه به نظر شما؟ میشه یک کسی باشه که همه قدرت دست اون باشه، همه کارا رو اون بکنه، شمشیرا رو اون بزنه، مملکت اون اداره کنه اینا، ولی تاج نداشته باشه، تاج رو سر یکی دیگه باشه، بعد اونی که تاج رو سرش هیچ کار نکنه؟ این اصلا حکمش چیه؟ به نظر شما رواست؟ پاپ هم میدونه چه جوابی باید بده، میگه نه که روا نیست. کارا وقتی دست شماست، شمشیرا رو وقتی شما میزنی، مردم و شما داریم مسیحی میکنی. اصلا مسلمانای اسپانیا هم بابای تو بود که شکست داد. اونی که تو این گرفتاری من بتونم تکیه کنم شما هستی. البته که شما باید شاه بشین، شما باید بشین حافظین کلیسا. اصلا اون پادشاهی که اونجاست دیگه مشروعیت نداره، مشروعیت مال شماست. که همون حرفیه که این آقای پپن میخواد بشنوه. پپین کوتاه قد معروفه، پدر شارلمان شخصیت ماست، میخوایم برسیم بهش. حالا نگید چرا از پپن شروع کردی، شانس اونجا پدر بزرگش شروع نکردیم چون اونم خیلی مهم بود. ولی خلاصه اینطوری میگه و اینم میگه باشه و میگه پس شما، پپن به پاپ میگه پس شما یه سر بیا این ور آلپ، یه سر بیا پیش ما، این روغن مقدس رو بری سر ما و این سیغه میغه ها رو بخون که ما دیگه سفت بشه جامون، دیگه حرفی توش نباشه. اینم میگه باشه و اینطوری میشه که برای اولین بار یک پاپی راه میفته و میره از آلپ رد میشه، پاشو میذاره اونور آلپ. هیچ پاپی تا اون موقع اونور آلپ نیامده، شمال آلپ نیامده بود، ولی میره که این کار رو انجام بده. قبل از اینکه داستانشو بگم، آدم ممکنه بگه که این تاریخ‌ها رو کی میخونه، جزئیات داستان 800 سال پیش و فلان اینا. بعد میری میخونی، میری مثلا گوش میدی یه خوری میبینی اینا، میبینی صحنه‌های داستان، صحنه‌هایی از جزئیات داستان خیلی آشناست. و من فهمیدم که بعضی از این صحنه‌ها آشناست به خاطر اینکه این صحنه‌ها رو برداشتن، الهام گرفتن ازش نویسنده‌ها و توی فیلم و داستان و سریال و اینا بازسازی کردن، بدون اینکه مثلا هی تو چشم ما بکنن که این صحنه بازسازی اونه، این صحنه بازسازی اونه. من مثلا تو همین داستانی که داشتم میخوندم میدیدم که میگن که آره اون تیکه محاصره بود، محاصره مثلا نمیدونم قسطنطنیه که 2 سال طول کشید، اینو اونجای ارباب حلقه ها رو که درست کردن بر اساس این بود. اون تیکه آلپ برفی هست که کشیشه، پاپ داره اینطوری ازش رد میشه و چی میبینه و چی میبینه، اون صحنه ارباب حلقه ها بر اساس این بود. اینطوری حالا وقتی که ندونی هم اونا رو میبینی، کتابا رو میخونی دیگه، ولی اینطوری لذت‌های لایه چندمش انگار مثلا روشن میشه، تازه آدم متوجه میشه، هم تاریخ جالب‌تر میشه برای آدم، هم واقعا کتاب و داستان و فیلم و این چیزایی که آدم فکر میکنه ربطی هم به تاریخ ندارن. واقعا خوش به حال اونایی که وقتی کتابا رو میخونن، فیلم‌ها رو میبینن، این رفرنس‌ها رو میدونن و میگیرن. شاهدی دیگر برای اینکه هرچی بیشتر بدونی، کیفیت لذتت هم میتونه بیشتر بشه. بگذریم چون که پاپ هم گذشت، رد شد از آلپ و رد شد و آمد پایین و رسید به سرزمین فرانک‌ها، رسید به پاریس، آمد پیش پپین دیگه. اونجا یه اشکی با هم ریختن و اینا و نه تنها اونجا تفقدش کرد، گفتش که تو شاهی و مرد خدایی و اینا، اصلا گفت این فرانک‌ها بنی اسرائیل جدیدن، گفت اینا مردمان برگزیده خدا هستن، امت مقدسن، مردمان خدا هستن. این چیزیه که پاپ داره به اینها میده و اینها هم در جواب میگن خیلی خوب، پس بریم، اگه ما مرد خداییم ما میایم به تو اون چیزی رو که لایق توه تحویل میدیم. سرازیر میشن به ایتالیا، ترتیب لومباردها رو میدن، همه زمینا رو هم ازشون میگیرن، اون چیزی که مال پاپ بوده رو میدن به پاپ. اونجا حکومت پاپ ها رو در واقع تثبیت میکنن. بعدم برمیگردن این طرف،
عرب‌های مسلمان رو هم هل میدن پشت کوه‌های پیرنی و اینطوری پپن از خاندان کارولنجیان در فرانسه میاد روی کار با تایید پاپ و با تحویل دادن به پاپ. هم ایتالیا رو تحویل میده، در واقع میگیره براش و بهش میده، هم این طرف نشون میده که من حواسم هست که مسیحی‌ها خلاصه سرزمین هاشون رو از دست ندن. خیلی هم با پاپ ردیفن و رشد میکنن و میگیرن و اینا، و بعد 17 سال هم این پپین میمیره و پسرش میاد بالا که پسرش کی باشه؟ همین آقای شارلمان قصه ما. شارلمان در واقع اسمش فرانک چارل، در فرانسه میگن شارلمین، یعنی شارل کبیر. بعد اسمی هم که مونده براش شارلمین یا شارلمانه. ما هم تو فارسی دیدیم معمولا میگن شارلمان، به همین شکل میگیم، ولی چارل دیگه، همون شارل. پادشاه میشه در یک چنین قلمرویی و در شرایطی آماده برای رشد بیشتر. قلمروش کجاست؟ این وسط، بین چنین همسایه هایی. جاشون وسطه، سرزمینی که بهش رسیده اون وسطه، ولی افق دیدش خیلی فراتر از اینه. فرمان رواها همشون دید بلند مدت ندارن، شارلمان داره. همه اونایی که دید دارن ارادش رو ندارن، شارلمان دید رو داره، ارادش رو هم داره. همه اونایی که دید رو دارن، اراده رو دارن، نمیتونن اجرا کنن، اما این امکاناتی هم داره که کمکش میکنه که فاتحی بشه که اروپای غربی خیلی وقت شبیهش رو ندیده. با ارتشی که بهش رسیده از باباش میتونه کارایی بکنه در مقیاس روم، در اسکیل آگوستوس، یه جوری که واقعا البته آگوستوس مسیحی و برنامه‌اش هم اینه که مرزها رو هل بده عقب، مخصوصا در شرق و اینا، مسیحی کنه. یعنی کشورگشایی خالی خالی نیست، به نام مسیحیت داره سرزمین رو بزرگ میکنه. در نیم قرنی که هست تقریبا با همه همسایه ها میجنگه، با پاپا نمیجنگه البته، ولی با بقیه میجنگه. جنگایی که ما ممکنه از طرفینش الان هیچی ندونیم، ولی اگه به موضوع جنگ دقت کنیم، ببینیم سر کجا میجنگیدن، میبینیم خیلی آشناست. فرانکا با ساکسونا می جنگیدن سر راینلند. ساکسونا هم از قبایل جرمنن، از اقوام جرمنن، از شمال غرب آلمان امروز. راینلند موضوع و بهانه بسیاری از خونین‌ترین جنگ‌های تاریخ اروپا شد بعداً. از جنگ‌های 30 ساله تا جنگ‌های دیگه، تا جنگ‌های ناپلئونی، تا جنگ‌های فرانسه و پروس زمان بیسمارک، تا جنگ جهانی اول، تا جنگ جهانی دوم. راینلند کلن مثلا شهر برجسته‌شه، دوسلدورف و ماینز و آخن و اینا هم فکر کنم همونجا میشن، شهرهای کنار راینن. بیش از 1000 سال موضوع جنگ بوده اون منطقه و شارلمان سر همین جا داشت می جنگید. شارلمان با ساکسون هایی که این طرف میتونیم بگیم ساکنین آلمان بودن اون موقع، و واقعا هم جنگ های شارلمان شکل داد به اون چیزی که بعدن شد آلمان و ساکنین آینده آلمان، مردمان آلمان شناخته میشون. اون زندگی سنتی غیر متمرکز، آداب پگانی، و پگانی رو معمولا بت پرستی میگن تو فارسی، من میگم پگانی به خاطر اینکه با بت پرستی و اون تصویر ساده و اشتباهی که ما داریم قاطی نشه. با این اون آداب و اینا دیگه از بین رفتن تو دل پادشاهی فرانکا مسیحی شدن. چطوری مسیحی شدن؟ با زور شمشیر مسیحی شدن، با کشتار مسیحی شدن ساکسون ها، با روشی که در خشونت و استفاده از زور یادآور فاتحان رومیه و البته یادآور داوود به روایت عهد عتیق. همه سده های میانه نبود که با شمشیر مسیحی کنن ملت رو، ولی زمان شارلمان این بود. واقعا از یه جایی به بعد احساس میکنی که داره با شیطان میجنگه، داره با نیروهای شیطان میجنگه، میره دنبال این که اینا رو محو کنه، پگانیسم رو محو کنه، یه کاری کنه اینا دیگه نباشن، معابدشون هم نباشه، خودشون هم نباشه، رسومشون هم نباشه. 4500 تا ساکسونی رو تسلیم شده بودن در قتل عام وردن، میده اینا رو میکشن. 4500 نفر تسلیم شده رو. بعد میگفت انتخابی هم نمیدادن به اینا، میگفتن که اینا قوانین از اینا تخطی کنین یعنی مسیحی نیستین و مسیحی نباشین خونتون ریخته است. قوانین چیه؟ مثلا 40 روز قبل از عید پاک گوشت نباید بخوری از آیین مسیحی تخطی کردی، تمام. قربانی برای خدایان دیگه بکنی، تمام. جنازهاتون رو بسوزونین، دفن نکنین، تمام. به زور بردن ساکسونا رو جای دیگه، آدمای دیگه رو آوردن سر جای اینها.
و گسترش دادن. پادشاهی فرانکا رو اینطوری گسترش دادن تا رودخانه البه. الب همون البه‌ای که بعدن شد سرحد شرقی امپراتوری مقدس روم، بعدتر در جنگ سرد شد مرز آلمان غربی و شرقی. همون جایی، یعنی مرز شرق و غرب در دوران جنگ سرد در دنیای قرن 20 اون جایی بود که مرز امپراتوری شارلمان بود. نمی‌دونید چطوری یه چیزایی تداوم تاریخی داره، حتی مرزهایی. خیلی عجیبه واقعا. موضوع راینلند رو دیدیم، موضوع جنگ بود، تداوم تاریخیشو دیدیم. ما این مرز رودخانه البم داریم میبینیم. یا حتی همین مسیحی شدن اینا، اجباری مسیحی شدن ولی دیگه مسیحی موندن. ژرمن ها دیگه مسیحی موندن از اون به بعد. ژرمن هایی، ساکسون هایی که رومیا نتونسته بودن اینا رو بگیرن، ولی اینا کردن. شارلمان با ترکیبی از سنت های رومی و سنت بایبلی و جنگاوری خودشون، فرانکا و سیاست و همه چی، اینا رو گرفت و مسیحی کرد. تقریبا همه دورانشو داشت می جنگید. یک سال داره، سال 790 که سالی که انگار توش جنگ نیست. بقیهش همه رو در جنگه، در همه جبهه ها، منتها بیشتر از همه در شرق و به سمت اروپای مرکزی جنگید. لومباردا رو شکست داد، آوارها رو شکست داد. آوارها مجارستان امروزن، ترکن در واقع، اسب سوار و اینا رو شکست داد. هم کلی سرزمین گیرش اومد، هم کلی پول و غنایم و اینا، چون اینا خودشون غارتگر بودن، میزدن به بیزانس، اینا زدن به اونا و خودشون رو چاق و توپل کردن. سالها هزینه های پادشاهی رو فرانکا از غنایمی میدادن که از آوارها به دست آورده بودن. آخن رو با همین گنجینه ساختن. آخنی که حالا اگه بگیم آخن مثلا شهر مرکزی، شهر اصلی اینا بود، قابل مقایسه با بغداد و قسطنطنیه و اینا نبود که اون موقع پایتخت بیزانس و پایتخت عباسیان و اینا بودن، ولی همونی که بود رو با غنایم جنگی ساخته بودن. گفتم عباسیان دیگه، چون وسط این بکشای اینا در سرزمین‌های اسلامی انقلاب شد یا براندازی شد و خاندان عباسی اومد جای خاندان اموی رو گرفت. امپراتوری اسلامی دست به دست شد عباسی، به جز یه تیکش. در اسپانیا اموی‌ها موندن، در اندلس اینا موندن که البته با اینا جنگید شارلمان، حالا جلوتر تعریفش میکنیم، ولی خیلی تو این جنگ‌ها موفق نبود. مجموع این حمله ها و قحطی دادن ها و کوش دادن های اجباری و گروگانگیری اشراف ساکسون و فلان حرفا یک همچین قلمرویی برای شارلمان درست میکنه. اتحادی درست میکنه اینطوری در غرب اروپا با آتش و خون. با چه سنتی؟ معمولا حرکت‌های عظیم اینطوری یک پشتوانه تاریخی، سنتی، گفتمانی لازم دارن دیگه. توی پادکست The Rest is History، تام هالند که حالا هم درباره تاریخ مسیحیت زیاد نوشته، هم درباره تاریخ روم و اینا، میگفت که ممکنه به نظر بیاد که فقط داره روی سنت رومی این کار رو میکنه شارلمان، ولی در واقع یک منبع الهام مهمش کتاب مقدسه. وقتی که پاپ داشت اینو تاجگذاری میکرد، حالا میرسیم جلوتر که یعنی چی، ولی تاج شاهیشو از پاپ گرفت. بهش گفتش که فرانک‌ها بنی اسرائیل جدیدن، مردمان برگزیده هستن. حالا این ایده که مسیحیان در عصر جدید مردمان برگزیده هستن بود، در سده‌های میانه بین دیگران هم بود. اینا هم بالاخره دارن مسیحی‌ها رو بزرگ میکنن و زیاد میکنن و اینا، این حس مأموریت الهیشون رو قوی‌تر هم میکنه و قوی هم هستن. اون سنت‌های جنگاوری اینا هم دارن. خودش رو داوود میبینه. داوود پادشاه، در سنت بایبلی داوود پیغمبر نیست، پادشاهه، کینگ دیویده، و خودش رو داوود عهد عتیق میبینه که با پگانهای کافری که اطراف اسرائیل هستن داره میجنگه. ببینید تاریخ اروپا رو داریم اینطوری بهتر میفهمیم، هم تاریخ اروپا رو، هم داستان گسترش مسیحیت. ما درباره گسترش اسلام شنیدیم، ولی گسترش مسیحیت خیلی دقیق من نمیدونستم چطوریه. الان دارم یه تصویری ازش پیدا میکنم. این توی همون دوره‌ایه که اسلام هم دیگه البته گسترشاشو کرده در سه قاره. الان در اوج رونق در عصر طلایی تمدن اسلامی میگن، تمدن عربی اسلامی میگن، یا حالا هر اسم دیگری که فکر میکنید اسم درست‌تریه براش. وقتی داره این اتفاقا میفته در اروپا که بغداد پایتخت امپراتوری عباسی خیلی دیگه آباده، خیلی رونق داره، خیلی باشکوه، توش دارالحکمه هست و
دانشمندا رو از سرتاسر دنیا جمع کنن و اون بغداد افسانه‌ای 1001 شب. خلاص یه خورده دیدیم فتوحات شارلمان رو دیدیم و گفتیم سرزمین زیاد کرد و مسیحی زیاد کرد و اینا، ولی برای اینه که بهش میگم پدر اروپا. یعنی مثلا اروپا دیگه فاتح از این بزرگتر نداشت. ما نقشه‌شو داریم میبینیم، زیاد هست ولی واقعا به خاطر فتوحات سرزمینیشه؟ نه، اینطوری نیست. اروپا جولیوس سزار، آتیلا، بیزانسی ها، نورمن ها، ناپلئون اینا رو دیده. شارلمان نهایت تایش نه بیشتر اسپانیا رو گرفت نه جزایر بریتانیایی رو گرفت. اون چیزی که شارلمان رو پدر اروپا کرد تغییراتی بود که در شیوه حکمرانی در اروپا داد و اینا ماندگارترم بود. یعنی چی؟ یعنی مثلا اون سیستم اداری، مذهبی، آموزشی که داشت اون یادگاری ماندگارش بود. یه خورده عجیبه از جنگاوری که این هم از خشونت و جنگ و ایناش میگیم حالا داریم میگیم به خاطر سیستمای اداری و اینا معروفه، ولی جالبه. اگه یادتون باشه درباره ناپلئون هم همچین داستانی داشتیم. سیستم اداری یعنی چی؟ اینا خیلی از نظر سیستم و اینا عقب بودن نسبت به بیزانس و امپراتوری عباسی. نسبت به واقعا در حد اینها نبودن. بیزانس خب دیوانش وارث روم و یونان بود، عباسی احتمالاً وارث دیوان ایرانی بود. اینا هر دو قرنها سابقه داشتن. شارلمان یه مقدار از سیستم رومی داشت ولی خیلی چیزایی که شروع کرد تازه بود. یعنی اصلا سیستمش هم نکنی پایتخت ندارن، یه چیزی بین شاهان سیار دورگرد و پایتخت نشین بیشتر. یعنی چی پایتخت نداره؟ میشه تاب میخوره بین شهرهای مهمی که توشون کاخ دارن مثل آخن و اینا، داره میچرخه. نزدیکتر این به فرهنگ ژرمن، این برخلاف قدرت متمرکز رومیه. مالیات گرفتنشون هم غیر متمرکزه برخلاف روم. ارتششون هم انگار خیلی تکیهش به نیروهای محلیه که مثلا تو منطقه بسیج بکنن. بر همین هم سیستمشون در غرب خیلی به غارت و اینا وابسته بود، خیلی به کاریزمای شخصی شاه بستگی داشت. مدلی نبود که غیر متمرکز بودن، مدلی نبود که شارلمان شروع کرده باشه، ولی با شارلمان تثبیت شد و خیلی جالبه این موند. این مخصوصا مثلا در آلمان امروز این سیستم موند. امپراتوری مقدس روم که ازش زیاد صحبت کردیم که میگیم یک کنفدراسیونی بود از دولت شهرها، از قدرت ها، از دولت های کوچیک که یه امپراتور بزرگی داشت ولی امپراتور خیلی کنترل نداشت و درست نمیفهمیم یعنی چی. این نفهمیدن متناظر همونیه که من سیستم اداره آلمان امروز رو نمیفهمم یعنی چی. به سیستم فدرالی که 16 تا ایالت 16 تا استان تقریبا داره با اختیارات خیلی زیاد محلی. اینا قوانینشون بعضی وقتا با هم متفاوته. بعد مثلا میگه پس قدرت مرکزی چیه؟ چطوری قدرت بین اینا توزیع شده؟ و چشمم باز میشه وقتی میبینم که آلمان 1000 سال قبلم که هنوز کشور آلمان نبوده، 1000 سال قبل از اینکه اصلا کشور آلمان بخواد بشه در واقع همینطوری سازماندهی شده. این داستان امروز و دیروزش نیست. این یه سنتی مال بیش از 10 قرن. زمان شارلمان اینطوری درستش کردن. زمان شارلمان به سنت ژرمن‌ها شورای مشورتی داشتن که احکام سلطنتی رو شورای میداد. مثلا شورای فرانکفورت بود، روحانیون و اشراف و اینا بودن. اینا هم تصمیم میگرفتن که مرزهای بین کلیساها کجا باشه، همین که مثلا اینا رفتار درست روحانیون چیه، شراب حکمش چیه. اینا هم تصمیمات اداری حقوقی میگرفتن. مثلا قیمت غلات انقدر باشه، پیمونه اندازه‌گیری اندازش انقدر باشه، قیمت نون جو سکه انقدر ضرب کنیم، روش عکس شارلمان رو بزنیم، پشتش عکس صلیب بزنیم. اینا رو اینا شورایی داشتن که تصمیم میگرفتن. این سنت‌های شمال آلپ رو ترکیب کردن با یه سری سنت‌های رومی لاتینی. این در واقع اون چیزیه که سیستم اداری شارلمان شد نهایتاً. ولی باز اینم همه قصه نیست. اهمیت شارلمان بیش از اینه. بجز سیستم اداری و فرهنگی در آموزش میگن نقطه عطف مهمی بود. بر همین یه اصطلاحی هست که بهش میگن رنسانس کارولنژی. دوره شارلمان و خاندانشون بهش میگن دوره رنسانس کارولنژی. کارولنژی اسم سلسله این هاست، خاندان این هاست.
رنسانس یعنی این اولین دوره از 3 دوره رنسانس. ما آخریشو معمولا میشناسیم، ولی اینا 3 دوره هستن از احیای فرهنگی و فکری در اروپا. اولیش با اینها شروع میشه و خودشون هم میدونن، اونایی که دارن ایده پردازی میکنن و اجرا میکنن میدونن دارن کار بزرگی میکنن. میگن ما داریم کرکتیو میکنیم، داریم اصلاحات میکنیم، داریم تصحیح میکنیم. یه سری سنت های رومی مسیحی اینایی بوده، اینا منحرف شده، ما داریم اینو درستش میکنیم. یعنی چی مثلا؟ یعنی حواسمون به آموزش و به سواد و اینا کم شده، زبان لاتین داره از دست میره. یک رنسانس برنامه ریزی شده باید پیاده کنیم که ما بتونیم از اون سنت استفاده کنیم. راهب‌ها باید سواد پیدا کنن، باید چیز یاد بگیرن. حالا مردم کوچه بازار که مثلا سوادی نداشتن که، ولی اونایی که میتونن بخونن باید بهتر یاد بگیرن و آدمای بیشتری باید بتونن بخونن، مخصوصا توی کلیسا. میگم سواد نداشتن، خود شارلمان هم سواد نداشت، شوقشو خیلی داشت، تا آخر عمر میگن کاغذ قلم میذاشت زیر بالشش و اینا، ولی نمیتونست یاد بگیره. میگفت من سنم شاید زیاده و اینا، 65 سالش هم بیشتر نبود تا آخر عمرش، ولی میگن که نمیتونست یاد بگیره. شوق یادگیری رو ولی داشت. اینو از سیستمی هم که چیده میشه فهمیدی، امکاناتی درست کرده بود که بیان بشینن آدمای ایده دار و اینا دربارش بالاخره جذب میکرده. آهنربایی بوده، جذب میکرده آدمایی رو که ایده ای داشتن و اصلاحات میکردن، استانداردی درست کنن مثلا برای کارهای مذهبی. اصلا اگرم میگیم دنبال سواد و اینا بودن، دنبال سواد بودن برای مذهب، یعنی هدف اصلیشون دینی بود. سواد و آموزش و اینا ابزار و وسیله بود براشون. می‌خواستن یه کاری کنن که مسیحیت کاتولیک همه جا دیگه یه شکلی بشه، عبادت‌ها یه طوری بشه، کتابو همه یه جور بخونن، یه جور بفهمن، یه کتاب داشته باشن، یه دعا بخونن، مراسمشون مثلا آخن یه جور عبادت نکنن، روم یه جور عبادت کنن، پاریس یه جور عبادت کنن. و برای این لازم بود که سواد لاتین بیشتر بشه. فکر میکردن اگه زبان رو بذارن مبنا، زبان مشترک باشه، اون پیشینه تاریخی رومی اینا میتونه هویت مشترک برای این سرزمین های تیکه پاره درست بکنه، میتونه مسیحیت اینا حداقل یک پارچه باشه. بریم مثلا در صومعه ها مدرسه درست کنیم، آموزش خوندن و نوشتن و ریاضی خورده و اینا داشته باشیم اونجا. بعد مثلا نسخه برداری میکردن کتابو دیگه، از رو مینوشتن اینا. بعد نوشتن کار سختی بود اون موقع. اینا برمی داشتن اون موقع اول همه کلمات رو به هم انگار میچسبوندن، فاصله خیلی کم استفاده می‌کردن. این اسپیس فاصلهش الان زیاد شده، اون موقع نداشتن، فاصله کم میچسبیده همه چی به هم. بعد همه چی رو با حروف بزرگ مینوشتن، هم خوندنش سخت بوده هم نوشتنش سخت بوده. انقدری که مثلا یک کاتب ماهری که مثلا کارش این بوده که از روی کتاب کپی کنه، روزی نهایتاً 7 صفحه میتونسته بنویسه، روزی 7 صفحه کپی کنه، 7 صفحه 25 خطی. حالا هر چقدر 24 ساعت رو کار کنه، 7 صفحه. بعد کتابی که با این همه زحمت تولید بشه دیگه کتاب که نیست، که اثر هنریه دیگه. کتاب کنارش نقاشی و تذهیب و از این چیزا کار کنن و به جلدش برسن، این یه کار هنری میشد. بعد نتیجه همه اینا مثلا میشد 150 تا کتاب. یعنی که تعداد کتاب کمه. یعنی کلا هم اگه نگاه کنی مثلا میگن از 550 تا قرن 9 تقریبا 290 تا کتاب وجود داشته. 290 تا نه 290 عنوان، 290 جلد کتاب، که از این 290 جلدی که توی 4 قرن تولید شده، 150 تاش یعنی بیش از نصفش مال دوره شارلمانه. کاری که دارن میکنن ابداعی نیست، اختراعی نیست، اون چیزی که وجود داره رو دارن ساختار بهش میدن و بهترش دارن میکنن. و همین ساختار دادن و نظم دادن به چیزهای پراکنده‌ای که بود خیلی کار ماندگاری بود، بجز این بدون اینکه تکنولوژی جدیدی، ایده منحصر به فردی بیاد وسط مطرح بشه. صومعه ها رو در کنار کلیسا به عنوان نهادی که مثلا املاک کلیسا و فعالیت‌های اقتصادی تجاری اینا رو مدیریت کنه، اینا رو یه خورده توسعه دادن. توی خود صومعه ها در واقع یه نهادی درست شد. حالا همه کسایی که لاتین میتونن این کارا رو بکنن، همون اهالی کلیسا هستن. این که این سواد توی آدمای کلیسا داشت زیاد میشد، دانش اونجا داشت زیاد میشد، خیلی اتفاق مهمی بود. یه قدم باید بیایم عقب که اهمیت اینو بفهمیم. در روم باستان، حتی بعد از مسیحیت،
نخبه ها، یعنی کسایی که کتاب میخوندن، مثلا کار فکری میتونستن بکنن، اینا آدمایی بودن که وضعشون خوب بود، یعنی یه فراغ بال، یه فرصت اضافه، وقت اضافه داشتن، یه پولی داشتن که مثلا میتونستن هزینه کنن کتاب داشته باشن. اشراف بودن که میتونستن روشن فکر باشن. روشن فکر منظورم اینه که مثلا آدمایی که بتونن چیزی بخونن، چیزی یاد بگیرن و اینا. بر همین عمده روشن فکرها اشراف سکولاری بودن به این معنی که یونانی میدونستن، لاتین میدونستن اینا. واقعا هم تا قرن 6 و اینا داستان همین بود. بعد که غرب امپراتوری اونطوری آشفتگی شد و جنگ و درگیری و تغییر حاکمان و فلان اینا، از این طبقه دیگه چیزی باقی نموند. وارث دانش کی شد کلیسا. به خاطر اینکه اینا هیچی هم نمیخواستن بدونن، کتاب مقدس رو میخواستن بخونن دیگه، باید لاتین میدونستن دیگه. بر همین کم کم اسقف‌ها، کشیشای کلیسا، حالا کشیشا هم همشون نه واقعا، اسقف‌ها شدن تنها کسایی که لاتین میدونستن. به درجات کمتری راهب‌ها در صومعه‌ها هم همینطور. در هر منطقه حالا با لهجه خودشون و زبان خودشون و فهمی که خودشون از کتاب مقدس هم توضیح میدم چیه، کتاب‌های مذهبی که اون موقع جدا جدا هم بود داشتن، یه چیزی میخوندن دیگه، یه مقداری سواد لاتین و سواد مذهبی و اینایی داشتن، پیدا میکردن. سیستمی که شارلمان داشت راه مینداخت، اول میخواست یک سر و سامونی بده به همون دانشی که در کلیسا بود، یعنی همون رو یه مقدار استانداردش کنه، یک دستش کنه اینها. بعد از کلیسا بیارتش بیرون، یه مقدار گستردش کنه، در جامعه پخشش کنه. حالا شارلمان هم نه که خودش دیگه، هر اندیشمندی که بود از قلمرو فرانک و لومبارد و ایرلند و انگلیس و اینا، واقعا همه جمع شدن در دربار شارلمان، به خاطر اینکه اونجا بود که میشد کار کرد و از این کارا کرد. اینا جهت میدادن بهش و در اجراش هم اینا میرفتن تسهیلگر میشدن، به قول امروزیا میرفتن مسیر رو هموار میکردن، پیاده میکردن ایده ها رو. مثلا رفتن سراغ چیزایی که بهش میگفتن هنرهای لیبرال آرتس. اصطلاحش هم البته مال اینا نبود، از امپراتوری روم ما هنر لیبرال داشتیم. منتها در زمان شارلمان، در دربار شارلمان سرعت گرفت اینم. چه کاری؟ اینکه هنر لیبرال رو گره بزنن به کلیسا. یه نامه‌ای نوشت شارلمان سال 786. توی یه نامه شارلمان هست که میگه که آره ما دغدغمون بهبود دائمی کلیساست و برای این باید بریم سراغ هنرهای لیبرال. یعنی باید بریم اون مراکز یادگیری که پدران ما زدن در و داغونش کردن، اونا رو احیا کنیم. از خودمون هم باید شروع کنیم. خودمون باید بریم هنر لیبرال رو بیاموزیم. هنر لیبرال چیه؟ هنر لیبرال میگفتن 7 تاست. یه 3 تاست، یه 4 تا. ریاضیات و نجوم و هندسه، موسیقی و دستور زبان و بلاغت و منطق. آلکوین آدمی که منتور بود، وقتی منتور بودن مد نبود، یک روحانی انگلو ساکسونی بود، از ایرلند آمده بود، تو صومعه‌های ایرلند بود و اینا، از تأثیرگذارترین آدمای دربار شارلمان و کلا دوران رنسانس کارولنژی شد. داستان اینه که شارلمان یه شاهی بود که انگار شخصا متوجه شده بود سواد و دانش و اینا خیلی چیز خوب و مهم و لازمیه. حالا شاید همه شاه‌ها حداقل در موضع قدرت که هستن متوجه این میشن، ولی این حرفو درباره همه نمیگن. شاید مثلا اون چیزی که مهمش میکنه کنتراست است که خودش به مکتب نرفت و خط ننوشت ولی آموزش رو جدی گرفت، نه فقط در حد صحبت و اینا، در حد اینکه تصمیم‌های کلان و مهم و نهادسازیاش و ایناش رو نگاه میکنی میبینی که آموزش براش مهمه. دقت کرده باشید درباره رضا شاه هم چند بار شبیه این حرفو دیدیم، درباره بعضی از فرمانروایان دیگه هم دیدیم و شنیدیم. شارلمان هم اینطوری بود. یه معلمی داشت، همین آقای الکوین که میگم، که همچی بگین اگه میترسید از شارلمان، ولی ریز ریز دل به کار میداد و دوست شده بود باهاش و دوستی خیلی پر نتیجه و پر بازدهی هم داشتن. قبل از این که البته شارلمان به عنوان امپراتور روم تاجگذاری کنه، بازنشسته میشه ایشون و یه خورده همون سر کشتار ساکسونا و اینا انگار مشکل دار شده بود باهاش. گفتین خیلی تندرویه و کارهای رادیکال و اینا به اسم مسیح و خدا و اینا میکنی. ولی تأثیر زیادی داره در ساختن صومعه‌ها، مراکز گسترش مسیحیت، در توسعه برنامه آموزشی و ترویج سواد لاتین و اینا.
خودش معلم خصوصی شارلمان بود برای بلاغت و نجوم و محاسبات و چی و آدمی بود که پشت اون ایده استانداردسازی و ترویج فرهنگ یک پارچه مسیحی بود. آدمیه که اون ایده حس هویت مشترک مسیحی ایده ایشون بود. هم اعمال مذهبی رو یکسان سازی بکنیم، هم این که مطمئن بشیم همه اصلا آموزه های اساسی مسیحیت رو یه طور میفهمن، اصلا همه میتونن بخوننش. ما برای چطوری مطمئن بشیم همه میتونن بخونن؟ اصلا یه دستور زبان و املا و یه نقطه گذاری و اینا رو استاندارد بکنیم که همه درست بتونن بخونن، بعد که مثلا یاد دادنش هم راحت تر باشه، بعد اون حرفا رو بیاریم با این روشی که خوندنش راحت شده به اینا بزنیم که یاد بگیرن. برای همینه که با اینکه مثلا راهب بود و همه مسائلش مثلا باید مذهبی اینا باشه، میبینیم که میگن آدمیه که اولین حرفو بزرگ بنویسیم مثلا از ایده های ایشونه، بین کلمه ها فاصله بذاریم ایده های ایشونه، علامت سوال، یه سری از علائم نگارشی اولیه مثل علامت سوال از کارهای ایشونه. اینا تغییراتی که برای ما ممکنه خیلی جزئی باشه ها، ولی وقتی که به اثرش دقت میکنی که باعث شده چقدر آدمای بیشتری بتونن بخونن و بنویسن، متوجه میشیم که برای اینی که میگن این آقایی که معلم شارلمان بود خیلی آدم اثرگذاری بود در اصطلاحاً دموکراتیک کردن دانش، در این که سواد نهایتاً یه چیزی باشه که پیچیده نباشه، ساده باشه، در دسترس همه باشه، در این که وقتی مثلا نسخه های مختلف هستن تصمیم بگیری نسخه معتبر کدوم، بقیه رو بذاره کنار، یه چیز بمونه که استاندارد بشه. حتی بایبل رو، یکی از چیزای جالبی که من تو این ویدیو یاد گرفتم، بایبل رو اون موقع زمان اینا درست کردن. بایبل ما تو فارسی میگیم انجیل بعضی وقتا، که خیلی انگار دقیق نیست. کتاب مقدس واسه خود دقیق تره، چون انجیل داریم، مثلا انجیل یک بخشی از بایبله، 4 تا انجیل های 4گانه گاسپل ها هستن، ولی کتاب مقدس بیشتر از اینه. عهد عتیق هست، عهد جدید هم هست، اینا هر کدومش چند تا کتابه. حالا توش نمیخوام برم، ولی کار مهمی که ایشون کرده اینه که اینا رو با هم جمع کرده. حالا یا خود این کرده یا در زمانش کردن، هرچی، اینا رو جمع کردن یه بایبل، کتاب. یه کتاب، بایبل از همون ریشه بیبلیوتک و اینا میاد دیگه، یعنی کتاب. این که همه اینا رو جمع کنیم بشه یک کتاب برای اولین بار. حالا راهب و کشیش و اسقف و اینا الان میتونن همه متنای مهم که به نظر اینا دیگه همه دانش دنیا همینه، هر چه هست و نیست رو میتونن تو یه دونه کتاب داشته باشن. باز از تام هالند بگم، میگفتش که این الکوین استیو جابز دوران بوده برای خودش. چطوری آیفون اومده بود، آیپد اومده بود، مثلا میگفت همه چی دنیا دیگه الان این تو هست، همه کتابای دنیا این تو هست، همه موزیکای دنیا اینطوری هست. اینم بایبل درست کرد. بعد چطوری برای اون یوزر فرندلی بودن مهم بود، اینکه راحت بشه ازش استفاده کرد مهم بود، برای اونم مهم بود، برای اون الکوین هم مهم بود. دوست داشت یه کاری بکنه و یه کاری کرد که آدمای بیشتری دسترسی داشته باشن، خوندن نوشتن اینا راحت تر بشه. بعد گفتن حالا اینطوریه ما میتونیم اصلا تعریف کنیم که آقا مسیحیت چی هست. بعد این کشیشه که پا میشه میره تو روستا صحبت میکنه، چون اینا هر کسی میرفت انگار یه چیزی میگفته، خیلی سیستم نداشتن، خیلیشون سوادم نداشتن. اینا وقتی کتاب داشته باشن، وقتی ما بهشون بگیم چی باید بگین، مثلا داستان چیه، اینا یک تعالیم یک پارچه‌ای درباره مسیحیت رو میرن در مردم روستاها در اروپا، در دهقانها گسترش میدن. یک کتابچه واسه اینا درست میکنن و اینا. کشیش، حالا حرف دقیقی نیست واقعا، اینا راهب هستن بعضیاشون، نه راهبی که توی صومعه میمونه مراقبه میکنه، ولی راهبی که میره بیرون به سنت انگلیسی ایرلندی میچرخه. و میبینید دیگه از اون پادشاهی که گفتیم با شمشیر رو به زور مسیحی میکرد، داریم میرسیم به یه دوره ای از همون پادشاه که حالا داره با تبلیغات اصطلاحاً اینطوری دارن مسیحی میکنن. و حالا یه زمانی با فشار و یه زمانی با کشتار و یه زمانی با تبعید و یه زمانی هم با همین کارهایی که میگیم مسیحی کردن. اروپای غربی رو، فرانسه و آلمان و این وسط مسطا و همه اینا رو اون موقع مسیحی کردن، مخصوصا مردم عادیشون رو دیگه اون موقع مسیحی کردن. کشیشا حالا میتونستن واسه کارهای روزمره و سوالای روزانه آدما جواب پیدا کنن، جواب بهشون از تولدشون، مریضیشون، مرگشون، تجارتشون، برای همه اینا
جوابایی وجود داشت از توی الهیات مسیحی میتونست در بیاد. مردم معمولی دارن اینطوری با مسیحیت آشنا میشن در اروپای غربی که 800 سال بعد از عیسی و همه اینها کارای دوره اینهاست، دوره رنسانس کارولنژیه. و میبینید چقدر مهمه دیگه، چقدر روی شکلگیری بعدن فرهنگ مسیحی اروپا، اصلا روی در واقع ستونهای اولیه‌ای که فرهنگ مسیحی اروپا میتونه توش شکل بگیره اثر داشته. و همه اینا رو گفتم، هنوز به مهمترین لحظه زندگی شارلمان نرسیدم. هنوز شارلمان مهمترین عنوانش رو نگرفته. یکی دوبار اشاره کردم به تاجگذاری، ولی صحنه تاجگذاری، لحظه‌ای که یکی از مهمترین صحنه‌های تاریخ اروپاست، در روز کریسمس سال 800 رو هنوز تعریف نکردم. واقعا هم بسیاری از این کارها رو در حالی کرده که شاه فرانک‌ها هست، ولی هنوز امپراتور روم نشده. روم چند قرنه که امپراتور نداره، در روم کسی نیست، اصلا کلن هم کسی رو بهش نگفتن امپراتور روم. ولی حالا یه کسی که همونطوری که قبلا دیدیم از اونور مرزها، از اونور آلپ آمده، از یه جایی بین آلمان و فرانسه و بلژیک و هلند و این جاها، میاد پایین و در روم تاجگذاری میکنه و به دست پاپ هم تاجگذاری میکنه و اسمش هم میشه امپراتور مقدس روم، که هرچند پیوسته نیست، هرچند متمرکز نیست، هرچند بالا پایین داره، ولی همینطوری شل از زمان شارلمان فاتح اروپا هست امپراتوریش تا 1000 سال بعدش و زمان فاتح دیگری در اروپا به نام ناپولئون بناپارت. خب حالا میرسیم سر داستان تاجگذاری. 2-3 بار من گفتم تاجگذاری شارلمان به دست پاپ. چرا این مهمه؟ چرا مهمه؟ اصلا چرا پاپ تاج امپراتوری رو میذاره سر شارلمان؟ اهمیت این داستان چی؟ امپراتوری روم که افتاد، ازش 3 قسمت شد، در واقع 3 تا چیز ازش موند. یه قسمت شد بیزانس، یه قسمت شد خلافت اسلامی، یه قسمتی هم تیکه شد، قدرت مرکزی نداشت. توی اینا بیزانس خب امپراتوری روم شرقی بود، خودشون ادامه روم میدیدن، پاپ هم ازشون حمایت میکرد، اما حاضر نبود بهشون بگه امپراتور روم. یعنی تمام این مدت چند قرن هی بیزانسی‌ها میگفتن جان من بگو امپراتور روم کیه؟ پاپ نم پس نمیداد، تاجگذاری نمیکرد براشون، میگفت امپراتور همون امپراتورای روم، وارثش کیه؟ وارث نداره. و بعدتر گفتیم حالا بیزانس با پاپ هم مشکل دار شد، بعد فرانکا اومدن و پدر شارلمان و اینا اومدن و شدن حامی پاپ و اینا، ولی خلاصه پاپ زیر فشار بود. قرن 8 براش شاخ و شونه میکشیدن، میگن اصلا انداخته بودن دنبال پاپ رومی ها، یعنی اهالی شهر روم که دیگه اونجا دیگه همیشه طرفدارش بودن اینجا، ولی حالا اونا هم انداخته بودن دنبالش که تو فساد کردی، زنا کردی، پدرتو در میاریم اینا. پاپ فرار میکنه میره پادربورن پیش شارلمان که آقا به دادم برس. حالا شارلمان رفته بوده اونجا، مثلا کاخ چیچی داشته اینا، میره میگه آقا بیا به دادم برس. حالا اونجا در ملاقات بین این دوتا چی میگذره ما دقیقا نمیدونیم. چیزی که میدونیم اینه که فلش فوروارد چند ماه بعدش که کریسمس میشه، شارلمان را میفته به رسم همیشگی بره عبادت آخر سالش و شهر مقدس روم. اونجا میره روز کریسمس سال 800 این نشسته بوده بی خبر از همه جا، داشته در کلیسای سنت پیتر، بازیلیکای سنت پیتر عبادت میکرده. عادت چند بوده که مثل فرانکی ها مثلا لباس میپوشیده و اینا. این بار ولی پاپ بهش گفته بود که رومی بیا، گفته بود مجلس رومی بیا، یه شنل رومی میگن روی دوشش انداخته بود و خلاصه نشسته بود به نماز و دعا و اینا. یه جا وسط نیایش سرش رو اینطوری میاره پایین، پاپ میپره پشت ستون، میگن یه تاج رو میذاره رو سرش، میگه از همینک شما دیگه امپراتور رومی، تو آگوستوسی، به فرمان خدا تاج امپراتوری بر سرت نشسته. و اینطوری برای اولین بار بعد از 300 و اندی سال این طرف اروپا به یه نفر گفتن امپراتور، به چارلز کبیر که پادشاه فرانکا بود، که مرزهای فرانکا رو گسترش داده بود در فرانسه و آلمان امروز، که بسیاری رو مسیحی کرده بود، یا به زور شمشیر یا با برنامه‌های آموزشی و سواد و اینا. اگر بخوایم زندگی نامه ای رو که در زمان خودش نوشتن باور کنیم، یهو پاپ غافلگیرش میکنه، تاج امپراتوری رو میذاره روی سرش. بعدم در میان ابرازات، احساسات و تشویقات و تبریکات حاضران، روم بعد از بیش از 3 قرن
آگوستوس جدیدی پیدا میکنه و امپراتور دار میشه. شارلمان رو میگن نه تنها بیخبر بود، بلکه اصلا میگفت بکی سوگند، من اگه میدونستم هم چی کاری میخواد بکنه اصلا کلیسا نمیومدم امروز، ولی الان دیگه چه کنیم، به ما تکلیف شده دیگه باید امپراتور بشیم. این تقریبا روایت ثبت شده ایه که ما از ماجرا داریم، اما بیشتر مورخا میگن که اینا هماهنگ بودن، این بیخود پا نشده با همچی هیئتی تا روم بره و هماهنگ بودن، غافلگیری و اینا الکیه. اینم لحظه ایه که اینا هر دو به هم نیاز دارن. اینا این دلیلش، این نیاز به کمک داره، اون نیاز به مشروعیت داره. منتها اینا دلیل نیست دیگه، اینا به قول کاراگاه ها میگن circumstantial evidence، اینا شواهد قیاسیه، شواهد مدارک دست دومه، مدارک مستقیم نیست. ولی سیستم شارلمان رو میشناسیم، میدونیم چه چیزایی براش مهم بود و به سیستمش میاد که همچین داستانی سرهم کنن، چون روایت تاریخی هم که میگم توی دستگاه شارلمان ساخته شده. یکی از مهمترین منابعی که ما اصلا درباره شارلمان و دورانش داریم یه بیوگرافی مانندیه ازش، یه آقای به نام آینهارت نوشته که اصلا کارمند دربار بوده. اینکه شارلمان چه قد بلندی داشت، چه نگاه نافذ، چشاش سگ داشت، اینا رو همه رو ما از ایشون خوندیم. نویسنده میگن بوده خیلی اهل مطالعه و اینا، بعید نیست که کتابایی که میخونده هر جا هر کسی چیز خوبی درباره یه شاهی میگفته اینا رو جمع کرده شارلمان تحویل ما داده، تحویل تاریخ داره. بر همین چیزایی که ازش میدونیم، چیزایی که از اون میدونیم و خیلی چیزا رو از اون میدونیم، یه خورده باید اینجا رو هم براش بذاریم که بالاخره پروپاگاندا کارم بودن. این منتها هر چی که بود، این اتحاد با پاپ داره در زمان مناسبی برقرار میشه. از دو تا وارث سنت ها و نهادهای امپراتوری روم، جفتشون از روزهای اوجشون فاصله دارن. پاپ که گفتیم وضعش چیه، رسوایی به بار آورده. اون طرف بیزانس هم گرفتاری داره. اصلا بیزانس، اینو نگفتم، بیزانس اون موقع برای اولین و آخرین بار در امپراتوری های روم شرقی و غربی یک زنی امپراتورش شده و همین که این یه خانومی بوده باعث شده ضعیف بشه موقعیتش. چرا؟ چون رومیا بعضیا نمیپذیرفتن، زیاد بودن کسایی که نمیپذیرفتن، گفتن یعنی چی که زن امپراتوری بشه، و وقتی اینطوری گفتن حمایت از پشتش برداشته شد و واقعا ضعیف شد و البته زیاد هم نموند. ولی همین که موقعیت امپراتوری یه مقداری از نظر داخلی مستحکم نیست، در کنار وضع پاپ که گفتیم چطوریه، اون بالا یک فرصتی و یک جایی برای مانور شارلمان باز میکنه انگار. بیزانسی‌ها البته به تاجگذاری اینطوری شارلمان یه اعتراضی میکنن، مدعی امپراتوری رومن و حالا داره رقیب براشون پیدا میشه، میگن آقا ما زنده ایم، ما اینجاییم، هستیم، پرقدرت هم هستیم، چطور ممکنه ما با این اصل و نسب رومی زنده باشیم، یک فرانک بربر بیاد بشه امپراتور روم؟ دست و پای میزنن ولی نهایتا واقعیت رو میپذیرن. بعد دیگه بعد از اون هم شارلمان دیگه واقعا رسما میاد خودش رو امپراتور معرفی میکنه. یه چیز جالبی هم هست توی شارلمان، ما معمولا از این پادشاه‌های جنگاور و اینا تصویری که داریم اینی که قلمرو رو گسترش میدن، هی بزرگ میکنن، اما شارلمان مثل که اینطوری که بزرگ میکنه بعد وای میسه تا مرز درست کنه و همسایه‌ها بپذیرنش. همسایه‌ها یعنی چی؟ یعنی همین جایی که گفتیم، یعنی بیزانس و همسایه دیگرش خلافت عباسی. یک کمی هم درباره اون امپراتوری بزرگ و قدرتمند دیگری که همزمان با شارلمان بود بگیم، و مخصوصا از رابطه شارلمان و خلیفه عجیب و مهم عباسی هارون الرشید. یه زوم اوت بکنیم بقیه دنیا ببینیم چه خبره. وقتی که امپراتوری شارلمان داره قدرت میگیره، چند تا حکومت قوی دیگه داریم. امپراتوری روم شرقی داریم یا بیزانس که هست، از قسطنطنیه استانبول داره حکومت میکنه. شرقتر از اونها امپراتوری قدرتمند و وسیع اسلامیه، الان عباسیان. اینا هم تقریبا همزمان با همون بابای شارلمان اومدن و حکومت رو گرفتن، مرکز امپراتوری اسلامی رو بردن شرقتر نزدیک پایتخت سابق شاهنشاهی ساسانی و اون قرن اولشون قوی هم هستن. صحبت زمانی که ما داریم میکنیم میشه زمان امام جعفر صادق، وقتی که الهیات شیعه داره شکل میگیره و اینها. حکومت شارلمان بیشتر همزمان با امام رضاست، ولی همون دوره از عباسیان قدرتمندن. اون طرفتر از عباسیان، شرق عباسیان هم امپراتوری تانگ چین، اونا هم خیلی خیلی قدرتمندن و تا وقتی که عباسیان شکستشون ندادن، آسیای مرکزی هم دست ایناست.
تا اینکه در جنگ تراس چینی‌ها شکست میخورن. اصلا یه نقطه عطفی میشه، پایان نفوذ چینی‌هاست در آسیای میانه، وارد شدن اسلام به اون قسمت راه ابریشم و بعد رفتن اسلام تا ترکستان و فرغانه و بعد تو همون جنگ هم هست که یه سری از چینی‌ها رو اسیر میگیرن، میارن ازشون تکنولوژی کاغذ سازی رو یاد میگیرن. چینی‌ها 500-600 سال بود میگن کاغذ درست میکردن، ولی تکنولوژی رو واسه خودشون نگه داشته بودن، نمیدادن به کسی، تا اینکه در جنگ تراس شکست خوردن. اینجا این رازشون افتاد بیرون، معلوم شد و بعد دیگه توی سرزمین‌های اسلامی در بغداد و قاهره و اونور اسپانیا هم شروع کردن کاغذ درست کردن. بعد از همون راه اسپانیا و ایتالیا نهایتاً رسید به اروپا. کاغذ سازی که رسید به اروپا 1000 سال بود که چینی‌ها داشتن کاغذ درست می‌کردن. انگار فاصله شما ببین تکنولوژی چقدر طول می‌کشه تا برسه. همه اینا که گفتیم یعنی وضع دنیای امروز. حالا 3-4 تا قدرت بزرگ این طرف اینه، یه همچین داستانی. حالا نگاهمون رو ببریم روی خود اروپا. گفتم این میراث سه تکه شده امپراتوری روم، بیزانس، امپراتوری عباسی در جنوب و حالا این فرانک های کارولنژی در غرب و وسط و اینا. اونا تیکه تیکه بودن، حالا اینا دارن میگیرن. با این دوتا همسایه های قدرتمند بزرگم رابطه متعادل و عمدتاً خوبی داره شارلمان. با اینا دیگه جنگی نمیکنه. قبل از تاجگذاری که اصلا رابطه بهترم بود، مخصوصاً با بیزانس. امپراتور بیزانس مثلا میگن یه اوریگی فرستاده بود برای شارلمان که شما دانش و تکنولوژی ما رو ببین. هارون الرشید خلیفه عباسی اونم پذیرفته بود به عنوان امپراتور روم، براش کادو فرستاد. چی کادو فرستاد؟ فیل فرستاد. تاجگذاری که کرد شد امپراتور مقدس روم، یک فیلی براش فرستادن. فرانک‌ها اسمش رو گذاشتن ابو عباس. خیلی هم بهش احترام می‌ذاشتن، خیلی هم براشون عزیز بود. دیگه این که واقعا سال 800 چطوری فیل رو از بغداد آوردن رسوندن آخن، چطوری از آلپ زمستانی گذشتن، اینا واقعا بماند. اونی هم که فیل رو میاره یک یهودی اشکنازیه. اینا هم داستان دارن، چون اون موقع واسطه تجاری بین مسلمون ها و مسیحی ها اینها بودن انگار. خلاصه این ابو عباس میشه اولین فیلی که بعد از حمله هانیبال اروپایی ها میبیننش. حیوان نادر عظیم الجثه‌ای به عنوان هدیه‌ای از پادشاه سرزمین قصه های 1001 شب آمده شده حیوان خانگی شارلمان. توی هدیه‌های هارون الرشید البته یه چیز دیگه هم بود، خیلی چیز جالبه. چیزای دیگه هم بود البته. یه چیز خیلی جالبشو من شنیدم. یه ساعت آبی بوده، 12 تا توپ گوی طلایی داشته. رأس ساعتی که از این گویا میافتاده پایین، مثلا ساعت اضافه میشده. بعد ساعت 12 که میشده 12 تا شوالیه سوار بر اسب می اومدن بیرون. مثل این گنجشکا میگن میان بیرون کوکو کوکو میکنن. گنجشک نمیدونم چیه، پرنده همونا. ولی وقتی هارون الرشید میخواد به شارلمان ساعت بده، به جای اینکه گنجش بیاد بیرون، 12 تا شوالیه میان بیرون و اعلام میکنن که ساعت 12 شده. خیلی حالا فیل و ساعت و اینا بهانه است دیگه، یا شاید هم نشانه است دیگه. نشانه است از این که حالا اینا میخوان بگن که ما با همیم و مثلا چه هدیه‌ای و ببین که وضع ما چقدر خوبه و چقدر ما از نظر فنی تکنولوژی کنیم پیشرفته میتونیم همچین چیزی درست کنیم. چقدر هم خاطر شما برای ما عزیزه. در واقع یک اتحادی بین اینا هست و واقعا هم اتحادی هست. یک اتحادی بین اینا هست علیه دشمنای مشترکشون، دشمن رقیب مشترکشون. یکیشون همین بیزانس که بینشونه و دیگری هم امپراتوری اموی، خلافت اموی در اسپانیا. تهدیدی برای هم نبودن عباسیان و کارولنژی ها. واقعا هم نه امپراتوری عباسی میلی یا توانی با برنامه‌ای داشت برای اینکه کشور گشایی کنه اینور مدیترانه، نه شارلمان نگاهی به جنوب مدیترانه داشت. و شاید هم مثلا همین رابطه بود که تشویق کرد شارلمان برای اینکه دوباره بزنه به اسپانیای اموی و نهایتاً فرانک‌ها بتونن بارسلونا رو بگیرن از دست امویان که رقیب خلیفه عباسی بودن و اینجا دیگه از دست اونها در بیاد، ضربه‌ای بزنن به دشمن عباسیان. در رابطه انقدر خوبه که شارلمان به هارون الرشید میگه که میشه ما بیایم توی اورشلیم شما یه چیزی بسازیم، یک مقامی، یک محلی بر ما جای مهمیه اینجا، محل رستاخیز مسیح و اینا. هارون الرشید میگه این حرفا چیه؟ اصلا زمینش هم بیا من خودم میدم شما بسازی. یعنی رابطه در این سطح.
بعد خب بر آدم سوال پیش میاد، اگر اینا واقعا کارلنجی ها اینطوری با بزرگان اینطوری خوب بودن و متعادل بودن و کار به کاری نداشتن، کوچکان رو هم که همه رو خورده بودن، ترتیب کارشون داده بودن، تموم شده بود، چطوری امپراتوری قدرتمند آلمانی انقدر زود فرو ریخت؟ امپراتوری که با جنگ ساخته شد، وقتی سلاح و زمین گذاشت یا نجنگید چه اتفاقی براش افتاد؟ و اتفاق خیلی شکوهمندی هم براشون نیفتاد واقعا. شارلمان 814 مرد، در یک کفن ابریشمی با نخای طلایی بیزانسی و اینا دوخته بودن، گذاشتنش تو تابوت چوبی ساخته روم و اینا. کارهای مهمی کرد، از کشورگشایی‌هاش و اینا بگذریم، کارهایی کرد که کمک کرد میلیون‌ها نفر بعداً بتونن و بخونن و بنویسن. استفاده از زبان لاتین گسترده شد. بعد از دل این زبان‌های بیرون اومد که هر کدومش وسیله ارتباط صدها میلیون آدم شد. برای همین میگن اصلا زبان لاتین فرهنگ مسیحی رومی اینا تا حدی میراث دوران شارلمانه. یه خورده دقت میخواد فهمیدن این حرف، به خاطر اینکه تا اون موقع مرکز قدرت در اروپا دور مدیترانه بود، جنوب آلپ بود. زمان ایشون برای اولین بار قدرت متمرکز و منسجم داره در شمال آلپ درست میشه، دور از مدیترانه، با یک فرهنگی ترکیبی از شیوه های ژرمنی، فرانکی و رومی و مسیحی. یعنی فرهنگ رومی مسیحی میاد شمال آلپ ترکیب میشه اینجا با فرهنگ ژرمن ها. و البته اینو که میگیم همه فرهنگ ژرمن همش خوبی نداشت، چیزی که اصلا اینا رو به فنا داد یه بخشی از همین فرهنگ ژرمنی که اینا بود، طبق فرهنگ حالا فرانکی این قبیله اینا، قلمرو بعد از مرگ پادشاه بین پسراش تقسیم میشد. قلمرو پپن پدر شارلمان هم بین شارلمان و برادرش تقسیم شده بود. یه نسل بعد از شارلمان هم این قلمرو تقسیم شد، تقریبا یکی شد آلمان، یکی شد فرانسه، یکی هم یه بخشایی از این دوتا و بلژیک و لوکزامبورگ و یه بخشایی از ایتالیا و اینا، فرانک شرقی، فرانک غربی، فرانک مرکزی. و بعد از چند نسل هم جمع شدن، یعنی اسم خاصی ازشون نموند، منتها میراث شارلمان موند. اصلا کلمه پادشاه توی یه سری از زبون‌ها مخصوصا در شرق اروپا و اسلاو‌ها و اینا از کلمه شارلمان میاد، از اسم این میاد. بعد مسیحی کردن اروپای غربی کار اینا بود، اینا مسیحیت رو چسب این مردم کردن کار اینها بود. انقدر براشون رشد دادن این هویت مسیحی مهم بود، براش دزدی میکردن، براش قاچاق مقدس میکردن. میرفتن روم پاپو ببینن، یه دستبردی هم به قبر پتروس مقدس میزدن، سرقت الهی، قبرش مثلا دعا میخوندن ای خدا کمکمون کن در این کار سربلند بشیم و اینا. فرستاده های رسمی دربار شارلمان میرفتن قبر پتروس مقدس رو میزدن میومدن. به قدرت رسیدنشون خیلی جالب بود، منو یاد به قدرت رسیدن بعضی از جنگاوران ترک تبار آسیای مرکزی انداخت. میشنیدم همیشه که مثلا غزنویان تو دستگاه سامانیان بودن، خوارزمشاهیان تو سیستم سلجوقیان رشد کردن، بعد هر کدومشون پادشاهی خودشون رو انداختن. داستان فرانکا رو که میخوندم یه خورده به نظرم شبیه این ها، تفاوت‌های برجسته داره، ولی اینکه یک گروهی از موقعیت خدمتگزاری شاهان شروع کنن بعدن بشن شاه، همون سیستم شاهو بزنن کنار مثلا و بشن شاه، نمونهش چه در تاریخ ایران سده‌های میانه، چه هند و مصر و جاهای دیگه هم هست، شبیهش هست با همه تفاوت‌ها. کارولنجی ها گفتم که حکومتشون خیلی دوام نداشت، سنت هاشون ولی بعضیا داشت. اروپای متحد متکثر با یه ترکیبی از سنت‌های رومی ژرمنی در سیاست و ریشه های زبان لاتینی در فرهنگ، اینا میراث این هاست. و دیگه از میراثش این که بعد از جنگ جهانی دوم، وقتی که آلمان و فرانسه که این همه با هم جنگیده بودن، در جنگ جهانی دوم جنگیده بودن، اول جنگیده بودن، قبلترش در جنگ‌های پروس و فرانسه جنگیده بودن، سر همین راینلندی که شارلمان هم با ساکسونیا سرش جنگید. آلمان و فرانسه بعد از این همه جنگ و درگیری، وقتی بعد از جنگ دوم میخواستن یه عامل وحدت بخشی پیدا بکنن، برن دنبال بازسازی، رفتن سراغ شارلمان، در اون چهره‌ای پیدا کردن که کنار هم نگهشون می‌داشت. میخواستن دیگه مثل قبل اونطوری جنگ نشه و واقعا هم جنگ نشد. سال 1950، 5 سال بعد از پایان جنگ جهانی دوم، یه جایزه تعریف کردن، جایزه شارلمان برای کسی که در مسیر صلح و اتحاد اروپا فعالیت میکنه.
جایزه صلح به نام کسی که 1200 سال قبلش اونطور کشتار کرده بود، اینم از عبرت‌های تاریخ و چند وجهی بودن عملکرد آدم‌ها و بعدش هم مثلا تغییر کردن این وجه‌ها در آینه تاریخ. شارلمان ولی خلاصه اینطوری امپراتوریش خیلی زود فرو پاشید، پادشاهیش ناپدید شد، ولی ازش میبینیم دو چیز موند، یکی اسم خودش و دو اروپایی که ساخت. و البته درس عبرت هم شد. ناپلئون قطعا نگاهش به تاجگذاری شارلمان بود. وقتی که زمان خودش که رسید 1000 سال بعد، تاج رو از دست پاپ گرفت، خودش گذاشت روی سر خودش. چون اگه تو امپراتوری باشی که زانو بزنی یکی تاج بذاره روی سرت، در واقع داری میگی که اون آدم میتونه پس فردا تاج رو از روی سرت ورداره و این رو ناپلئون نمیتونست بپسنده. برای همینم 1000 سال بعد در ارجاع غیر قابل انکار به تاجگذاری شارلمان، ناپلئون فاتح جدید اروپا تاج رو گرفت، خودش گذاشت روی سر خودش. داستان ناپلئون رو اینجا ببینین، کامل تعریفش کردیم.